درود بر شما، وقتتون بخیر باشه. امیدوارم حالتون خوب باشه. خیلی زمان نگذشته بود از موقعی که کیپی شارماولی نخست وزیر نپال از چین برگشت به کشور خودش و قرار بود که چند روز بعد هم یه سفری به هند داشته باشه. خب توی چین، توی اون نشست بزرگی اتفاق افتاد توی اون کشور و شی جین پینگ متحدین خودش رو جمع کرد، یه رژه بزرگ ترتیب داد که یه قدرت نمایی بکنه برای رقبای خودش. اینم اونجا بود و رابطه خوبش هم ادامه داشت، در حالی که با هند رابطه خوبی نداشت. نپال جزء کشورهایی که شبیه ساندویچ تعریفش میکنن دیگه، بین هند و چین. و این برمیگرده به کشور خودش، یک قانونی که تصویب شده بود رو اجرایی میکنه که 26 تا پلتفرم سوشال مدیا باید مسدود بشن. چرا؟ چون قرار بوده با حالا بهانه‌های مختلف، حفاظت از حقوق کاربران و نمیدونم چیزای مختلف، اینا مجبور بشن بیان توی نپال یه دفتر نمایندگی داشته باشن که اینجوری بتونن نظارت هم بکنن. حالا دلایلش رو میگم که اصلا چی شد که اینا حساس شدن روی این سوشال مدیا. و این یه جرقه خورد، باعث شد این یه جرقه زده بشه، جوونا نسل زد ریختن بیرون و ظرف یه مدت خیلی کوتاهی توی چند روز کامل برگشت و این آدم به چین فرار کرد. وزراش هم تارومار شدن، برخی هم پیوستن به خودش و فردی حالا اومده جانشین شده، یک خانومی برای اولین بار شده نخست وزیر، البته موقت توی نپال، که برعکس اون به هند نزدیکه. و اتفاقاتی کلا افتاد حاکی از اینه که وضعیت میتونه یه خورده تو اون منطقه تغییر بکنه. همون پرچم هایی رو مردم توی خیابون ها نشون میدادن که مشهور به پرچم وان پیس، که حالا میبینید تصویرش یه اسکلت کارتونی بک‌گراند مشکی که قبلتر مثلا توی اندونزی مردم در دست داشتن، که نشان دهنده مقاومت و تلاش برای آزادی و این هاست. اصلا حالا در کنار اون اتفاقاتی که 2022 توی سریلانکا افتاد، اتفاقاتی که پارسال توی بنگلادش افتاد که ویدیوش تو کانال هم هست بررسی کردیم، تأثیراتی که از فیلیپین گرفتن و حتی احتمالش از این انقلابی که تو نپال رخ داد، فیلیپین جز اولین کشورهایی باشه که تأثیر بگیره، جووناش نسل زدش تأثیر بگیرن. حتی باز بحث هست که ممکنه تو پاکستان همین اتفاقاتی بیفته. این ترسی الان توی اون ژنرال های پاکستانی به وجود اومده و خیلی کشورهای دیگه که مدل نپال رفتار کردن. بنابراین اتفاق ویژه‌ای افتاد، چه از لحاظ اثرگذاری که داشت، ظرف یه مدت کوتاهی بین دو تا سفر یهو نخست وزیر میبینه کار تموم شده، هم مدل اتفاقات که اتفاقا حتما در روزها و هفته ها و ماه های آینده قرار خیلی تحلیلگرا بیان، محققا بیان بررسی بکنن که چی شد اینا با یه سرور دیسکورد که مثلا بهش میگفتن پارلمان دیجیتالی، پارلمان آنلاین، تونستن اینجوری سازماندهی بکنن اعتراضات رو، و در حالی که همه چیزا فیلتر بوده و فقط تیک تاک چینی فیلتر نشده بود، چون چین نمایندگی پذیرفته بود که نمایندگی بزنه تیک تاک چینی توی نپال، تنها پلتفرمی بود که فیلتر نشد. ولی چی شد که واقعا به اینجا رسید شرایط؟ همه اینا موضوعات مهمیه، سعی میکنم تو این ویدیو به اون نکات مهم بپردازیم با هم دیگه. ولی اول از تاریخچه نپال شروع میکنم، خیلی خلاصه هم میگم که ببینیم از چه شرایطی به شرایط فعلی رسیدن، طبیعتا ریشه هاش رو بعد تو اونا در بیاریم. بعد میریم سراغ دولت کیپی شارما اولی، دولتی که کاملا سوسیال دموکرات و کمونیست بود، بیشتر هم کمونیست، با احزاب کمونیست اینا ائتلاف جدی داشتن. اساسا نپال دست چپ هاست، دست کمونیست هاست، دست سوسیال دموکرات هاست. مثلا ملیگراها و ناسیونالیست ها و اینا خیلی اقلیتن اونجا هستن، ولی اقلیتن. و به نظر موضوع مهم و جذابی خواهد بود، پیشنهاد میکنم که تا پایان همراه باشید حتما. نپال برای صدها به صورت پادشاهی حکومت میکردن توش. تا 1951 یک سلسله‌ای بود به اسم پادشاهی رانا، سلسله رانا، که حدود 104 سال حکومت کرد، که یکی از سیاه‌ترین دوران نپال بود، به خاطر اینکه عملا نه جاده‌ای ساخته شد، نه مدرسه‌ای ساخته شد، نه با خارجی‌ها ارتباط ویژه‌ای داشتن، سرکوب سیاسی خیلی شدید و تمرکز روی اون اقتصاد مبتنی بر کشاورزی. اسمش اصلا شده بود زندان طلایی اون موقع، تا میرسه به ماجرای استقلال هند 1947 و اینها تحت تاثیر همون اتفاقات توی هند و با حمایت هندی ها البته یک انقلابی رو ضد این سلسله رانا رقم میزنن. گروه ها و افراد مختلفی هم بودن که نتیجهش چی میشه؟ برای اولین بار 1950-51 برای اولین بار عضو سازمان ملل میشن، یه معاهده دوستی با هند و چین اجرا میکنن، چون میگم همیشه بین این دوتا کشور بودن باعث شده یک چالش ویژه‌ای داشته باشن توی سیاست خارجیشون و حالا چیزهای از این قبیل.
و از اینجا به بعد دوران پادشاهی مشروطه شروع میشه، برعکس گذشته که سلطنت مطلقه بود. حالا مثلا شاه تریبوهوان که جزو کسانی بود که توی اون انقلاب ضد سلسله رانا هم نقش داشت و پسرش ماهندرا، اینا تو دوره اینا البته یه تلاش هایی شد برای قانون گذاری و داشتن قانون اساسی و رسیدن به دموکراسی. ولی خب همچنان فساد شدیدی بود، همچنان بین احزاب و بین اقوام درگیری بود و مثلا کنگره نپال که جزو اون گروهایی بود که با راناها جنگیده بود اونم حضور داشت، کمونیست ها حضور داشتن، اینا خیلی با هم دیگه درگیر بودن، همیشه یک بی‌ثباتی وجود داشت از همون موقع. تا اینکه دوران پادشاهی ماهندرا که میرسه همچنان سیستم تک حزبیه و حالا در کنار اون یعنی بچه مثبتش این بود که بر توسعه تمرکز داشت، جاده میساخت، مدرسه میساخت، یه مدرنیزاسیون خوبی اتفاق افتاد، گردشگری مبتنی بر هیمالیا رفتن خیلی کمک کرد به رشد اقتصادی، از امریکا و هند و اینها کمک خارجی هم میگرفتن و بهتر شد. ولی میشه گفت بهترین دوران نپالی ها توی اون دورانی که هنوز پادشاهی برقرار بود دوران شاه بریهندرا بود که تا 2001 هم ادامه داشت. وضعیت سیاسی همچنان مثل قبل بود، یعنی خیلی به دموکراسی توجهی نمیشد تا یه دوره‌ای البته، ولی خب رشد اقتصادی خیلی خوبی رو دیدن و این وضعیت ادامه پیدا کرد تا به دهه 90 رسید. همچنان شاه بریهندرا هست توی نپال که توی این دوره دهه 90 اعتراضات مردمی خب باعث شد که بپذیره شاه که ما یک دموکراسی چند حزبی لازم داریم و پادشاهی مشروطه نهایتا اتفاق افتاد. صاحب پارلمان شدن، احزاب تونستن آزادانه فعالیت بکنن و از همون موقع شاه بریهندرا تا همین حالا پادشاه محبوب تاریخ نپاله. یعنی هنوز هم بین اون بخش ملیگرا ناسیونالیست نپال که میگم تو سیاسی ها اقلیتن، اکثریت دست چپا افتاد از یه دوره به بعد، اونا همچنان این پادشاه رو به عنوان پادشاه محبوب، پادشاه منطقی، شجاع ازش یاد میکنن و حتی هنوز هم تو شعارهاشون این قضیه دیده میشه، هرچند خیلی کم و کم رنگ. بعد این اتفاقات که میفته و یه خورده کشور دموکرات تر هم میشه دیگه، عملا نپال و این پادشاهی کلا میشن یک نمادی برای صلح و پیشرفت. تو این دوره است که این میاد پیشنهاد تأسیس انجمن همکاری جنوب آسیا رو میده. 1985 حتی قبلتر از اینها هستن قرار این پیشنهاد رو داده بود به سازمان ملل که نپال بشه منطقه صلح و بسیار از کشورها پذیرفته بودن. تو غرب تحصیل کرده بود، ولی خب واقعیت اینه که هر قدر پادشاه بریهندرا وضعیت رو بهتر کرد، خصوصا از دهه 90 به بعد، رشد چپ ها، کمونیست ها بهتر بگم، و خصوصا مائویست ها که کنار چین بودن، از همون مائویست های چینی تغذیه می شدن، باعث شد که این رشدی که تو کشور داشت اتفاق می افتاد، خصوصا گردشگری که خیلی کمک می کرد به اقتصاد نپال، خیلی ضعیف و ضعیفتر بشه. نهایتا 1996 اینا یک شرایطی ایجاد کردن که حزب کمونیست نپال با همین اسم کار میکرد، مائویست هم بودن، گفتن اینا اصلا جنگ خلق علیه سلطنت رو راه میندازن، میگن ما برای رسیدن به اصلاحات ارضی باید کلا این مدل حکومتی رو عوض کنیم، اون مدل کمونیستی مائویستی رو ایجاد بکنیم و شروع هم میکنن از روستاها این جنگ داخلی رو. حدود 17,000 تا کشته میده، گردشگری کاملا سقوط میکنه و از همون موقع اینا موفق میشن 80% از روستاهای نپال رو هم بگیرن. کلا مدل مبارزاتی مائویستا این بود دیگه، از روستاها شروع بکنن، تمرکز رو اونجا بود که ما بریم روستایی ها رو، مثلا تفکر مائو ها، حالا کاری با نپال ندارم، ما بریم به روستایی ها کمک بکنیم، بهشون آگاهی بدیم، خلق مثلا قوی ازشون بسازیم، اینا بیان کمک بکنن به رشد و توسعه سیاسی و اقتصادی و اینها، و این مدل رو کلید زدن و به جنگ داخلی کشیده شد و دیگه از اون به بعد هیچ وقت اتفاق مثبتی نیفتاد تا سالها توی نپال. ولی همچنان پادشاه بریهندرا سر کاره تا 2001 که شاهزاده دیپندرا پسرش که قرار بود مثلا جای پدر رو در آینده بگیره، که اصلا هم شرایط روحی روانی خوبی رو نداشت، اعتیاد شدید به حشیش داشت، اعتیاد شدید به الکل و ویسکی گفتن زیاد میخورد. تو این وضعیت که افسردگی شدید داره، عاشق یک دختری هم میشه از خانواده راناهایی که قدیم سر کار بودن و خانواده‌اش نمیپذیرن، یعنی ملکه مادرش همسر بریهندرا اجازه نمیده که تو با اون باید نمیتونی ازدواج بکنی. این میشه که 2001 یک روزی این شاهزاده اسلحه به دست میگیره، چت و مست و اینا هم هست، میره توی کاخ و همه رو میبنده به رگبار، من جمله پدرش، و آخرش هم خودکشی میکنه و دیگه کسی نیست. برادر بریهندرا میذارنش به عنوان پادشاه
و از این به بعد شاهد سقوط هستیم دیگه. اون محبوبیتی که این پدر داشت، بیریهندرا داشت، از بین میره و چپ ها، کمونیست ها هم هی قوی و قوی تر میشن. نهایتا همین برادر شاه گایاندرا کار رو به جایی میرسونه که هم پارلمان منحل اعلام میشه و هم احزاب فعالیتشون ممنوع میشه. یعنی تمام اون چیزایی که دهه 90 جنگیده بودن مردم براش عملا از بین میره. این میشه که دوباره ماویست ها و حالا حتی دیگران، حالا کلا تمام اون چپا شروع میکنن به مبارزه کردن. دموکراسی خواهان نپالی که حالا لزوما با حزب خاصی هم نبودن، اونا هم شروع میکنن به مبارزه کردن. نهایتا به 2008 که میرسه عملا به این میرسن که آقا اصلا پادشاهی رو کلا بذاریم کنار، جمهوری ایجاد بکنیم. 2008 زمانیه که یک مجلس مؤسسانی تشکیل میشه که رأی گیری بکنن و کلا جمهوری بیارن و همزمان ماییس ها میپذیرن که ما خل سلاح بشیم که دیگه مبارزه سیاسی نکنیم. چین هم کمک میکنه و یه توافقی خب کلا بین اینها برقرار میشه و از اون به بعد از سال 2008 تا همین حالا که نپال شده یک کشوری با 7 استان، چون به صورت فدرالی، یعنی جمهوری دموکراتیک فدرال شد نپال. از همون موقع با این شرایط تا همین حالا 14 تا دولت رو اینا تجربه کردن. هیچ کدوم هم به 5 سال کامل نرسیدن. یعنی یک بی‌ثباتی سیاسی خیلی شدید، فقر، فساد خیلی بد و رشد نپوتیزم که اصلا یکی از دغدغه‌های نسل زد بود که باش انقلاب کردن. نپوتیزم یا همون خویشاوندگرایی خب یه اصطلاحی تو علوم سیاسی از سده 16 17 میلادی تو اروپا رشد کرد که مثلا پاپای کاتولیک می اومدن خویشاوندان خودشون بهشون مقام و پست و اینها میدادن و خب یه چیز مذمومی شد کلا توی سیاست. اینا مردم نپال یه حالت محلی به این عنوان دادن و شد نپو کیدز یا نپو بیبیز که آقا همه این سیاستمدارا دارن بچهای خودشون رو میارن و به اینها مثلا پروژه ها و همکاری های سنگین میدن، مقام میدن و تو این وضعیت که این شرایط فساد و فقر و نپال رسیده به حدود 25% از جمعیت زیر خط فقر، یه حکومت فدرالی هم ایجاد شده برای کشوری که حدود تقریبا دقیقاً 142 تا قوم توش هست، 124 تا زبان مادری توش هست. و تو این وضعیت مثلا اون قومی که اکثریتن 2 تا قومن، چتری ها و براهمانا، اینا 20%. خب 20% خب خیلیه دیگه بین 142 تا قوم، ولی 70% توان و قدرت سیاسی و اقتصادی دست این هاست. جنوب یه قوم دیگه، شرق یه قوم دیگه، اینا در واقع اون کلیتن که هر کدوم زیر مجموعش دوباره چند تا قوم دیگه میشه. بعد در کنار این همونطور گفتم اکثریت هم دست 2 تا کمپ سیاسیه، کمپ چپ مرکزی، حالا چپ نو سوسیال دموکرات که نخست وزیرشون اولی هم رئیس یکی از همین احزاب بود و کمپ دیگه که کمونیست، ماویست، مارکسیستان و عملا دیگه اونا خب خیلی چپتر از اونان دیگه عملا و کمتر هم به دموکراسی اعتقاد دارن. و گروه های کوچیک دیگه، مسلمون ها بخش کمی هن که بخشیشون هم متهمن به تجزیه طلبی و خب خیلی مثلا بهشون بهانه میدن. بیشتر هندوها خیلی قدرت دارن. در واقع هندویسم 81% از جمعیت نپال رو داره. ولی با همین اوصاف چی شد که کار به انقلاب کشیده شد؟ خب نپال با کشوریه که میشه گفت فقیرترین کشور به حساب میاد توی جنوب آسیا. متوسط درآمد سالانه مردمش $1400 در سال که خب خیلی پایینه توی اون منطقه، خیلی پایین به حساب میاد. یکی از تلخترین چیزهایی که گفته میشه و واقعیت داره در مورد اقتصاد نپال اینه که بخش زیادی از درآمد مردم و اون مثلا چیزی که بهشون میرسه، پولی و غذایی که بهشون میرسه، از نپالی هایی که مهاجرت کردن رفتن. 7.5% مردم نپال مهاجرت کردن و اونان که مثلا وجوه میفرستن برای خانواده و چه میدونم اطرافیانشون. این بخش مهمی از اقتصاد نپال بوده تو تمام این سال. گفتم 25% زیر خط فقر، حالا جمعیت دیگه هم که هستن که فقیرن همچنان. بعد آمارها خب برای کشورهای دیگه غیر اینه دیگه. مثلا پاکستان که اونم وضعیت ایدئالی که نداره ولی مثلا حدود 3% از مردمش رفتن به خارج. یا مثلا شما آمار بیکاری جوونا رو که نگاه میکنی، جوونایی که نسل زدش حدوداً 25% جمعیت نپال رو در بر گرفته، 32.6% میزان بیکاری این جوونا. تو هند 23%. یعنی یه آمار خیلی بدی رو شما دارید میبینید که حالا اضافهش بکنید به فساد. تو این وضعیت خب اینها هی خشم تلمبار میشد روی هم و یه چیز خیلی اینها رو آزار میداد، همون خویشاوند سالاریه.
خیلی جالبه. یه خورده مونده بود به شروع این اعتراضات، یه ویدیویی توی تیک تاک ترند میشه، وایرال میشه و همه میبیننش، خیلی مثلا تاثیر میذاره. یکی از ویدیوهایی بود که خیلی تاثیر میذاره که پسر رئیس سابق دیوان عالی رو نشون میده. چند تا عکس بود در واقع، کنار ماشیناشه، توی رستورانای شیک جست گرفته با چه میدونم ساعت و فلان و اینها، و زیرش همین جمله نوشته شده بود که اینها از ماشین و ساعت لوکس توی سوشال مدیا استفاده میکنن و به رخ میکشن. آیا تا الان از اینها خسته نشدید شما؟ مثلا اینقدر اثرگذار میتونست باشه همچین تصاویر، همچین چیزی که داشتن با چشم میدیدن. از این مدل ویدیوها کلا خیلی تولید شد توی ماه‌های اخیر و تأثیر و الهام هم میگرفتن از اندونزی و سریلانکا و بنگلادش و اینها، چون اونها هم دقیقا همین مدلی بودن. ولی فیلیپین، این نپو کیدز و نپو بیبیز اساسا از فیلیپین شروع شد، یعنی الهام بخششون برای این عنوان و اعتراض به این آقازاده هایی که اینجوری داشتن کار میکردن بیشتر از فیلیپین آغاز شد ماجراش. جوانای نسل زد فیلیپین هم از اوایل 2025 خیلی جدی شدن علیه این قضیه، شروع کردن به کمپین راه انداختن تولید محتوا که مثلا آقازاده ها رو توی ویلاها و کنار ماشینا میذاشتن، کنارش کارگرا و مهاجرای مثلا زحمتکش نپالی رو هم میذاشتن، میگفتن مقایسه کنید دیگه، اینا باید مالیات بدن، اونا باید توی رفاه زندگی بکنن. بعد اومدن این تئوری رو مطرح کردن، حالا تو وضعیت خودشون دیگه، یعنی تو سطح آگاهی جامعه فیلیپین داریم میگیم که آقا مردم سعی کنید اینقدر مشروعیت ندید به ثروت اینا، اینقدر الگو نسازید، فکر نکنید اینا مثلا یه مش جوون زحمت کشیدن که رفتن از فرصت ها استفاده که اینا یه مش انگل آقازادن که با پول باباهاشون دارن به اینجا میرسن و شما به جای اینکه اینا رو با لایک کردن و چه میدونم استوری کردن پروموت کنید، باید مطالبه گر باشید، باید هر جور شده پول رو پس بگیرید. این یه طرف بود. یه اتفاق خیلی مهمی هم تو فیلیپین افتاد که تاثیرش میگم حتی به نپال نهایتا کشید دیگه. این بود که همون اوایل 2025 یه لیستی فاش شد از 15 پیمانکار مثلا برتری که با دولت فیلیپین کار کردن. چی فهمیدن مردم؟ فهمیدن که بسیاری از پروژه های سنگین و گرونی که دولت بسته اصطلاحاً گوست پراجکت هن، یعنی یا ناقصن یا اصلا کسی پشتش نیست، یعنی یه قراردادی نوشته شده کسی پشتش نیست، پول معلوم نیست کجا رفته. مهمترینش تو حوزه مبارزه با سیل و طوفان و اینها بود، کلی پول خرج کردن. بعد 2024-25 سیل و طوفانی که اومد هزاران نفر رو آواره کرد. اینا رو میدیدن و شروع میکردن به تولید محتوا علیه اینها. نپال هم دقیقاً از اینها الگو گرفت. این نپو کیدز در اصل چیزی بود که فیلیپینی ها بهشون دادن. حالا نکته کجاست؟ جالبش اینجاست که این اتفاق که تو نپال افتاده، فیلیپینی ها شروع کردن اینا دارن از اونها الگو میگیرن و مثلا تو یکی از کمپیناشون اینو مطرح میکنن که نپوها مراقب باشن، همه چیز در نپال از نمایش ثروت شروع شد و شما هم دارید همون مسیر رو میرید. اینش مثلا چیز جالبیه دیگه، دائما این کشورها هی دارن به همدیگه ایده میدن، از همدیگه ایده میگیرن. اینم بخش جالبیش بود. ولی اینا رو گرفتن نهایتا از همین کشورهایی که اسم بردم، الگو گرفتن، الهام گرفتن، انرژی و انگیزه گرفتن و وضعیت اقتصادی مهمترین عامل تحریک این بود برای انقلاب. ولی صرفا هم اینجوری نبود که یه عده جوون یه روزی تصمیم بگیرن صبح ساعت 9 صبح بیان جمع شن و مثلا انقلاب بکنن. گروه‌هایی بودن که مدت‌ها شروع کرده بودن به سازماندهی اینها. مهمترینشون یک NGO به اسم همین نپال. این همین نپال که یک جوون 35-6 ساله‌ای به اسم سودان گورونگ تأسیسش کرد سال 2015 که یک زلزله خیلی بزرگی میاد تو نپال، خیلی‌ها کشته میشن. اصلا یکی از چیزایی که یا نه همش، یکی از عواملی که باعث شد اقتصاد نپال بدتر هم بشه تو سالهای بعد، همین زلزله بود. خیلی آسیب زد و رشدشون رو خیلی کند کرد. این یکی از فکر کنم پسرش رو، یکی از یعنی فرزندش رو از دست میده توی اون زلزله و میاد این NGO رو همین نپال رو تأسیس میکنه. میگه ما از این به بعد میایم از مردم کمک میگیریم، توی این بلایای طبیعی میایم به مردم کمک میکنیم، هر چی که میگیریم و 100% خرج اون مردم میکنیم. رفته ولی شرکای بیشتری میگیره، خصوصا شرکای غربی، یعنی از کوکاکولا بگیرید تا وایبر تا گلدستار تا الجزیره و چیزهای دیگه. بنیاد ملی دموکراسی امریکا حتی میاد کلی به اینها کمک میکنه. و تو این بین مثلا از آدمای بدنام هم بود. مهمترینش یک تاجر سلاحه که نپالی هم هست، یه تاجری به اسم دیپاک باتا که
حالا خودش خیلی موافق تاجر اسلحه بودن نیست، ولی در واقع آدمیه که بازار سیاه داره سلاح میگیره میفروشه. و یکی از مهمترین پروژه‌ای که انجام داده از شرکت برتا، از در واقع کارخونه اسلحه سازی برتای ایتالیا، یه کلی اسلحه آورد داد به پلیس نپال که بعداً معلوم شد این 4 برابر فروخته شده به دولت و یه فساد ویژه این وسط رخ داده. این آدم مثلا 200 میلیون روپیه پول کمک کرده بود به این انجیوی همین نپال و موارد بیشتر از این. یعنی میخوام بگم کلا انجوی خوشنامی بود و هست، ولی شایعات راجبش زیاده. یعنی مثلا خیلی هم چیز سفیدی نبوده، این رو در جریان باشید، چون در ادامه حالا چیز بیشتری راجبش مطرح میشه. این گروه و این رئیس و اعضای مهمش جزو کسانی بودن که اومدن پیوستن به این کمپین مبارزه با فساد و به این نتیجه رسیدن بهترین کار همین تولید محتواست و درخواست کردن از جوونا که بیایید کار بکنید. اینا برای 8 سپتامبر همین چند روز پیش اومدن یه مجوزی گرفتن از دولت خود کیپی و شارماولی. مجوز گرفتن که ما میخوایم حوالی یک میدون و ساختمون پارلمان جمع شیم و یه اعتراضی بکنن جوونا در اوج صلح‌آمیز بودن، مسالمت آمیز بودن، فقط بیان مطالبه گری بکنن علیه فساد و تموم شه بره. مجوز رسمی هم گرفتن. یه تعداد خیلی زیادی پست منتشر کردن توی سوشال مدیا و آموزش میدادن، چون از 4 دسامبر 4 روز قبل اون روزی که قرار بود اعتراضات رو شروع بکنن سوشال مدیا اون 26 تا پلتفرم هم فیلتر شده بود. ولی خب به هر حال مردم وی پی ان داشتن دیگه، خصوصا به دیسکورد خیلی استفاده میشد و یک سرور بزرگی هم راه انداختن. شروع میکردن توی این گروه ها براشون آموزش میذاشتن که مثلا چه شعارهایی بدید، خیلی باید تمرکز کنید روی اینکه این انقلابیه که ما جوانهای نپالی داریم انجامش میدیم به دور از خشونت و مراقبیم که کسی از ما ندزده، چون بنگلادش تو ذهنشون بود. بنگلادش اصلا انقلاب یه مسیر دیگه ای رفت. پارسال اون ویدیو رو من منتشر کردم، تا الان هیچ اتفاق مثبتی نیفتاده. یه حالا نگیم هیچ بهتر شده در یه حوزه‌ای، ولی اصلا اون چیزی که خیلی از مردم میخوان نبود. اصلا مسیر کاملا اشتباه بود. میشد همون موقع هم حد زد که خیلی نمیشه انتظار بهتر شدن داشت به خاطر اون گروه هایی که درگیر بودن. اینا خیلی مهم بودن که دیگه اون اتفاق نیفته توی نپال. مثلا شعارها رو آموزش میدادن یا میگفتن این چیزی که خیلی مهم بود براشون این بود که تمرکز کنیم روی دانشجوها و دانش آموزا و ازشون بخوایم با یونیفرم، لباس مدرسه و کیف و کتاب بیان تو خیابون که نشون بدن تهاجمی نیستن، که مثلا مامورات یه خورده با ترحم رفتار بکنن. میگفتن اگر مامورا هم شما رو زدن شما سنگ نزنید، نرید جای آتیش بزنید، نهایتش مثلا یه بطری آب پرت کنید، اگر خواستید مثلا خودتون رو خشمتون رو خالی کنید جواب بدید، یا با شاقه درخت مثلا پرتاب کنید. اینا رو یاد میدادن بهشون. چند تا لیدر خیابونی هم انتخاب کرده بودن که شما برید اون 2 تا نقطه‌ای که تعیین کردیم حضور داشته باشید، اون شرایط رو کنترل کنید دیگه، نذارید به خشونت کشیده بشه. چند تا مدیریتور هم گذاشته بودن برای دیسکورد، برای اون سرور دیسکوردشون که در اوج رسید به 145,000 عضو و اونجا همه ی هماهنگی و اینا رو انجام میدادن. باز هم خیلی براشون این قضیه مهم بود. مثلا میگن افراد زیادی ترول میکردن، میومدن سعی می‌کردن نفوذ کنن، کامنت میذاشتن مردم الان فلان ساختمون خوبه برید اونجا رو آتیش بزنید. میگم مثلا ما سریع اینا رو بند می‌کردیم، خیلی رصد دقیقی میشد. تا یه جایی هم اعتراضات دقیقاً اونجوری که همین نپال میخواست اتفاق میفته، میرن شعار میدن، حالا خیلی هم با هم دیگه درگیر نمیشن، ولی از یه نقطه به بعد وضعیت کاملا عوض میشه. توی 8 و 9 سپتامبر، تو همون 2 روز اول اعتراضات، حدود 30 نفر کشته میشن، چون دیگه شرایط از دست خارج میشه، از کنترل خارج میشه. اینا میگن معترضان حمله کردن، با سنگ زدن، دوربینای مداربسته و اینا رو زدن. اونا هم طبیعتا میگن نه پلیس شروع کرد. توشون هم بحث زیاده که چون عموما یعنی تو همین وضعیت که هی شدت میگرفت، اینا سنگ میزدن، اونا اشکاور و گلوله جنگی و غیر جنگی میزدن، دائما هی همین نپال و اون مدیریتورها میومدن بیانیه میذاشتن. چند تا بیانیه گذاشتن تو اون سرورشون که آقا ما با ما نیستن، اینا نفوذی ان و اینا از ما نیستن. بحث پیش اومد که نکنه از کارگرای احزاب کمونیستی ان که اومدن، چون کارگرهای احزاب کمونیستی هم وارد شدن از جایی به بعد. حدودا 30% نهایتا شدن کارگر و از این اتحادیه‌های کمونیستی گروه‌های مختلفی داشتن. میگفتن ما میخوایم از دانشجو حمایت بکنیم، میرفتن مثلا زنجیره انسانی تشکیل میدادن، کار مختلف میکردن. ولی این شایعمون گفتن یه سری این کار کمونیستا و کارگرا بود که وضعو به اینجا رسوندن.
بعضیان گفتن نه اصلا نفوذی بود، کلا از خود احزاب سوسیالیستی و کمونیستی که ائتلاف داشتن، همکاری داشتن با دولت اولی کیپی اولی، با اونا اومدن وضع اینجوری کردن که اون چیزی که ما میخوایم نشه. حالا همه این چیزا بود، نهایتا یه تعداد دستگیر شدن، ولی توی اون 2 روز 8 و 9 که حدود 30 تا کشته داد، صدها زخمی که رسید نهایتا به بالای 1000 تا زخمی، خب وضع دیگه از کنترل خارج شد. بسیاری از ساختمان‌های دولتی رو آتش زدن، دفتر کنگره نپال رو آتش زدن، رفتن خونه رهبران سیاسی رو آتش زدن. حتما تصاویر رو دیدید چجوری دارن کتکشون میزنن تو رودخونه و کف خیابون، دیدید چطوری با هلیکوپتر اون چند تا وزیر رو نجات دادن. و خب چیزی نبود که همین دنبالش باشه. ولی حالا اون نسل زد اومده بود وسط، گروه هایی که دیگه مختص به نسل زد بود و خودشون با هم پیش می بردن، خیلی هم مورد تایید همین نبود. یعنی از جایی بعد از اینا گفتن آقا ما با این افرادی که دارن خشونت به خرج میدن با اینا نیستیم. ما یه دو دستگی به هر حال ایجاد شد از خصوصا 9 به بعد، روز 9 سپتامبر بعد. به روز 10 که میرسن اتفاقات مهم رقم خورده دیگه. کیپی اولی نخست وزیر استعفا داده، وزراش هم قبل خودش یکی استعفا داده بودن و فرار کرده رفته چین. و جوانای نسل زد نپال خوشحالن که آقا حالا که نخست وزیر استعفا داد، این اون چیزی نیست که ما می‌خواستیم. ما می‌خوایم یک انقلابی رقم بزنیم که یه انتقال قدرتی شکل بگیره از اون احزاب قدیمی و اون فعالای سیاسی که مثلا 20% و یا 70% قدرت دستشونه. ما می‌خوایم از اون جدا شیم، همه چیز بیفته دست خودمون. و اون به قول خودشون کنگره آنلاین، اون دیسکوردی که داشتن توش با هم دیگه چت می‌کردن، یا اون اتاق‌های عملیاتی دیجیتالی که داشتن با هم دیگه کار می‌کردن، اونا هم کمک می‌کرد. چون از اینجا به بعد دولت اولی قبل اینکه استعفا بده پذیرفت که سوشال مدیا رو رفع فیلتر بکنه. فکر می‌کرد فقط اینو می‌خوان، در حالی که فقط اون نبود دیگه. گفتم فقر و فساد و نپوتیسم و چیزای مختلف باعث شده بود و اون اتفاقا باعث شد سرعت تحولات خیلی بیشتر هم بشه. یعنی خیلی بد موقعی اون رفع فیلترینگ رو انجام داد. نهایتا روز 10 نمایندگان همی میرن با ارتش دیدار میکنن، با مقامات ارتش. اینا از قبل همکاریایی هم با ارتش داشتن سر اون مسائل مقابله با سیل و بلای طبیعی، همکاری هایی داشتن با ارتش، به همین خاطر اون ارتباط وجود داشت از قبل. مذاکره کردن و گفتن آره مثلا چه گزینه‌ای هست که ما بیاریم حالا که نخست وزیر رفته. این باعث شد یه عده از معترضان خیلی ناراحت بشن و همی رو متهم بکنن به تک صدایی، که اصلا تو با اجازه کی رفتی؟ گروه هایی که فعال بودن، گروه هایی که سازماندهی میکردن این کارها رو، خیلیشون اعتراض کردن که تو بدون مشورت رفتی، اصلا ما در جریان نبودیم، چرا رفتی با ارتش مذاکره کردی؟ ارتشی که با گلوله بس آتیش شلیک کرد سمت مردم، گلوله شلیک کرد. این چیز بیشتر شد، یعنی اون جدا شدن از همدیگه. و بعد همه اینها، بعد اون مذاکره، همی و نمایندگانش اومدن اعلام کردن از امروز، از 10 پایان اعتراضات رو ما اعلام میکنیم. دیگه تموم شد، اون چیزی که میخواستیم اتفاق افتاد، دیگه نمیخوایم این قضیه ادامه پیدا بکنه که خشونت بیشتر و بیشتر بشه. و خب تقریبا این اتفاق هم افتاد، یعنی اعتراضات دیگه به اون حالت سنگین نبود، چرا که عملا همه رفته بودن دیگه، کیو میخواستن مثلا بزنن. و خیلی جالب اینجاست که تو همین دوره، تو همین موقعیت از 10 به بعد، توی اون سرور دیسکوردشون میان یک نظرسنجی انجام میدن که خب کی بشه. 5 تا هم گزینه داشتن. اون نظرسنجی مورد تایید هم قرار میگیره، یعنی چون اکثریت میان به خانم سوشیلا کارکی رأی میدن که یک خانم مستقل حزبی نبوده و خیلی مورد تایید اون جوانای نپالیه و این تایید میشه. اینم خیلی اتفاق ویژه‌ای بود. همین دیگه کشید کنار، گفت ما هیچ وقت رهبر این اعتراضات نبودیم، ما فقط تسهیل کننده بودیم و از اینجا به بعد هم میشیم میانجیگر و حالا خود جوانای نپالی ان که دارن کار رو پیش میبرن. این خانم کارکی مورد تایید هم واقعا بوده ها. یعنی حتی این بحث بود که ترول دارن میکنن، دارن رأی فیک میدن توی اون سرور دیسکورد. البته همین هم گفت ما تا اونجا که میتونیم کنترل میکنیم و اون رأی‌ها رو که فکر میکنیم چیزا مثلا آن ووت میکنیم تو دیسکورد. ولی حتی اگر یه بخشی از اون رأی‌هایی که دادن، آرایی که دادن فیک بوده، واقعیت اینه که این خانم محبوبه، به خاطر اینکه برعکس سیاستمداران قبلی که اومدن شدن نخست وزیر، میگم به هیچ جایی وصل نیست. از همون اولم نماد یک بخش سالمی از قوه قضاییه بوده. این خانم 2010 میشه اولین زن قاضی دیوان عالی، بعد در ادامه اصلا میشه رئیس دیوان عالی.
لیسانس هنر گرفت، ارشد علوم سیاسی خون، توی هند هم تحصیل کرد. اصلا به عنوان دوست هند این رو میشناسن. توی کتاب زندگی نامش از مودی نخست وزیر هند ستایش کرد، خیلی دوستش داره. دقیقاً برعکس کیپی دیگه، و کاملا هم ضد فساد و حقوق زنان و اینجور مسائل رو دنبال میکنه. و اتفاقی که ممکنه محتمل تو این ماها رخ بده یک انتقال بزرگ قدرت از نخبگان سیاسی، کمونیست ها و کنگره نپالی ها و اینها به جوانای نسل زد که نمادش این خانم حدوداً 70 ساله است. یکی از اصلی ترین چیزهایی که میشه توی تحلیل این اتفاق بهش پرداخت، نفع یا ضرریه که برای چین و هند داره. خب هند دولت مورد تاییدش سر کار بود، کلی پروژه اقتصادی داشت، شهروندان و مستشارانش اونجا بودن که الان نگران توقف اون پروژه اقتصادی، فرودگاه هایی که میساخت چیزای مختلف. بلافاصله بعد این اتفاقات شهروندان خودش رو فراخون، نجاتشون داد و گفت که ثبات باید باشه و مثلا مراقب باشید که به بی ثباتی کشیده نشه. به نظر میرسه که خیلی به نفع چین نیست، چون حالا کسی هم اومده که متمایل به سمت هند. هرچند اینکه تیک تاک فیلتر نشد و همچنان در اوج دوران انقلابشون و اعتراضاتشون پست ها و محتواهای ضد دولتی منتشر میشد، هم یه خورده مثلا چیز هست و یه شایعه هایی شکل گرفته، ولی حالا اونا خیلی چیز نیست دیگه. مهم اون روند سیاسی اقتصادیه که احتمالاً به ضرر چین ممکنه باشه، مگر اینکه تصمیم میگیرن با دولت خانم سوشیلا کارکی یه همکاری هایی داشته باشن. در مورد هند هم خب از به ظاهر خوبه دیگه، به ظاهر دوست هند اومد سر کار توی نپال، حداقل برای 6 ماه حداقل. ولی نکته مهم اینه که الان توی همسایه های هند سومین کشوری شد نپال که بی ثباتی سیاسی داره. سریلانکا، بنگلادش و حالا نپال. این الان اصلا چیز خوبی نیست، به هر حال باعث میشه مردمش مهاجرت بکنن و خیلی چیزای دیگه. کلا بی ثباتی میشه فهمید چه ضررایی داره برای کشورهای همسایه. به همین خاطر اینکه چی خواهد شد، به ضرر و نفع کدوم کشورها خواهد بود، آیا مثلا مطابق خواسته های غرب هست خواهد بود یا نه، اینا چیزایی که تو ماهای پیش رو و با اون انتخابات مشخص میشه. الان نمیشه دقیق فهمید. الان احتمالاً صرفا یه سری کارهای ضد فساد قرار بکنن که مردم یه خورده راضی بشن. ولی اون چیزی که مطمئنا اتفاق خواهد افتاد اینه که تحلیلگرا، پژوهشگرا خیلی قراره روی این مدل کار بکنن و ببینن اصلا چه اتفاقی افتاد. یه مدلیه که اعتراضات آنلاین خیابونیه، اعتراضات دیجیتالی خیابونیه که همزمان تو هر تو هر دو سایت داشت مدیریت میشد و اتفاق میافتاد. این حتما اتفاق میفته. خیلی چیزها بیشتر خواهیم شنید در مورد این وضعیت. و اون چیزی هم که احتمالش بالاست، اثرگذاری این انقلاب روی دیگر کشورهاست. مثلا در مورد اندونزی و فیلیپین، خصوصا فیلیپین الان این بحث خیلی جدیه. حتی پاکستان رو هم گفتم در ابتدا محتمل میدونن که تأثیر بگیرن مردمش، ولی فیلیپین خیلی جدیه و الان هم وضع سیاسیش اصلا وضعیت جالبی نیست. هر آن ممکن اون اتفاق بیفته مشابه نپال. این بود از ماجرای نپال، انقلابی که رقم خورد. دوست دارم نظرتون رو بدونم. در مورد بنگلادش که حالا اون ویدیو بود، یادم هست که خیلیاتون موافق بودون اون موقع که خیلی شرایط خوب نیست تو بنگلادش، شرایط اون انقلابی که پیش رفت بد شد دیگه، یعنی هایجک شد به قول خودشون. اون چیزی که دانشجوها می‌خواستن شروعش بکنن اصلا این مسیر دیگه ای رفت. اینکه چی توی نپال خواهد شد خب صرفا میشه گمان زنی کرد. دوستان نظر شما رو هم بدونم، خصوصا اگر احیانا خودتون یا نزدیکانتون اون منطقه هستن یا حتی توی هند و چین، حتما دوست دارم نظر خودتون به اون کسی که تو اون منطقه از نزدیک داره دنبال میکنه هم بنویسید. دمتون گرم، ممنونم ازتون. پاینده ایران بزرگ، بدرود.